پسری که به خاطر طمع مال دنیا با دستان خودش مادرش را کشت، اما عاقبتش از مرگ هم بدتر بود. نام من عثمان است. در شهری کوچک زندگی می‌کردم. مادرم تنها دارایی زندگی من بود و همه اموال پدرم به نام او بود. بعد از ازدواجم با آمنه همه چیز تغییر کرد. همسرم مدام میگفت اگر مادرت بمیرد همه چیز مال تو میشود. هر چقدر مقاومت کردم طمع قوی‌تر شد، تا اینکه شبی همسرم پیشنهادی داد که زمین زیر پایم خالی شد. من پذیرفتم. نیمه شب به اتاق مادرم رفتم. وقتی بیدار شد با ترس گفت پسرم چی شده؟ گفتم آمدم جانت را بگیرم. او گریه کرد، التماس کرد، گفت به خدا اموالم را به تو میدهم، فقط مرا نکش. اما دل من سنگ شده بود. آن شب با دستان خودم جان مادرم را گرفتم و جسدش را در حیاط دفن کردم. صبح در محله جار زدم مادرم با مردی غریبه فرار کرده. نه تنها او را کشتم بلکه آبرویش را هم بردم. بعد از آن شبها مادرم به خوابم میآمد و میگفت خدا از تو نمیگذرد. چند ماه بعد حقیقت فاش شد. بوی جسدی که از حیاط خانه بلند شده بود همسایه‌ها را مشکوک کرد. پلیس آمد و جسد مادرم پیدا شد. من و همسرم به زندان افتادیم. مادر خط قرمز خداست. به او بدی کنی آرامش از زندگیت میرود. اگر این داستان دلت را لرزاند، ویدیو را لایک کن و بنویس الله.